میلیون‌ها هوادار رجب طیب اردوغان بار دیگر به خیابان‌ها ریختند و جشن گرفتند. 16 سال است این مرد و حزبش پیروز همیشگی انتخابات بودند و بر همه تحلیل‌ها و نظریه‌های حاکی از اینکه او دیگر پایگاه مردمیش را از دست داده خط بطلان کشیده است. نطق ظفر اردوغان اعلامیه‌ای به مخالفانش بود در داخل و خارج که در همچنان بر پاشنه قبل خواهد چرخید. ترکیه با این رأی به ثبات انتخاب کرد که با فتح‌الله گلن و تروریست و همه گروه‌های تروریستی به مبارزه ادامه میده. این نتیجه همینطور نشون میده که telaş برای آزادی سوریه ادامه خواهد داشت و درهای خانه‌های امن ما به روی مهمانانمون باز خواهد موند. Ülkemizdeki misafir kardeşlerimizin güvenli evlerine dönüş yollarını açmaya devam edeceğimizin ifadesidir. مشارکت 87% مردم در انتخابات هم کم سابقه بود. مشارکتی که به باور ناظران دو قطبی بود و همچون همه پرسی، یا نه به اردوغان یا آری به او. نتیجه هم تایید اردوغان شد. هیچ انتخاباتی از این دست ما نداشتیم در ترکیه که نه بر محور حضور یا عدم حضور یک شخصیت کاریزماتیک فرهمند بخواد بنشینه، بلکه بیشتر بر اساس، یا شاید به داوری من بیشتر بر اساس نوع رفتار سیاسی یک حکومت در سالهای آینده باید چشم دوخت. جامعه ترکیه به یه حدی رسیده از این در حقیقت ثانویتی که وجود داره باید رها بشی، یا باید در این کمپ قرار بگیریم یا باید در این کمپ قرار بگیریم. اردوغان انتخاباتی رو برد که بیشتر پیشبینی‌ها حاکی از آن بود که به دور دوم کشیده خواهد شد و چه بسا در دور دوم او با چالش جدی روبرو شود. Yani çok üzülüyorum gerçekten genç bir kız olarak. خیلی ناراحتم. به عنوان یه دختر همه حقوق ما به خطر افتاده. دیگه موندن تو این کشوری که نظام آموزشیش از سر تا پا به زنان بهانه میده خیلی سخته. اردوغان پیروز شد، اما قرار است این دیگر آخرین پیروزی انتخاباتی او باشد. او در 5 سال آینده یا باید جانشینی برای خود بپرورد یا برای ماندن همیشگی در قدرت طرحی نو دراندازد. مهرداد فرهمند، BBC استانبول.